چند سال پیشتر یک تعداد کسانی که پولدار بودن خیلی زیاد بلند منزل ساختن. هر کس تلاش داشت بلند منزل بسازه، در کرا به بخاطر کرا خیلی زیاد بلند بود در منطقه شهر نو خصوصا. اما حالی که میبینیم بیشتر تعمیرها بیکار مانده، حتی خانه ها بیکار مانده، کسی نیست که بیای اونجا بشینه. یک تعداد مردم فرار از مرزها کردن، برآمدن، مهاجر شدن و یک تعداد کسانی هم که داخل کابل باقی ماندن پول ندارن کرایه بتن، چه رسد به این که در او خانه های لوکس و یا در او بلند منزل های رهایشی برن زندگی بکنن، اونجا 400-500 دلار کم بیشتر کرایه بتن. این جای نگران کننده برای مردم غریب خوب بود، اما برای کسانی که پولدار هست برای اونها همچنان از کال بلند منزلایشان خالی مانده، خانه های رهایشیشان خالی مانده، کسی نیست که او را کرا بگیره و مردم غریب خب با پول کم هم عادت کرده بودن، اما اینا که با پول زیاد عادت کرده بودن بر از اینا باور دارم سخت‌تر است، زندگیشان سخت‌تر از کسانی شده که غریب بودن. سلام، شما خیر جمع میکنین یا کار میکنین؟ کار میکنیم. شما بوت رنگ میکنین یا بوت رنگ؟ کار اصلی تان همین بوت رنگ کردن؟ روزانه چند دایت دارین؟ 180 روپیه. 180 روپیه. امروز چند کار کردین؟ نکردیم تا بود. این بچه گک تا؟ کیک خیلی. از این کدام بچه خورد دارین؟ نه نه. چند اولاد دارین؟ 4 تا. 4 تا. دیگرش کلان است؟ نه دیگرش. کلانش چند سال است؟ 10 ساله. 10 ساله. این بچه چند سال است؟ این 5 ساله. 5 ساله. دو تا دیگه چند ساله؟ دو تا دیگه 6 ساله، 7 ساله. پدرشان چی کار میکنه؟ پدریست. معتاد شده؟ شبانه خانه هم نمیاد؟ نه. خانه کجاست؟ بزرگا. کرا میتین؟ یا از خودتان است؟ کرا میتین. چند کرای خانه؟ 3000. برق کلت 3000. کرای خانه، خرچ فامیل، تمامش در گردن خودت است؟ کس کمکت نمیکنه؟ نه کس. اگر کسی کمکت بکنه ماهانه امی خرچ خانه تانه بته باز بیرون نمیبره خودت؟ نه بته ماهانه خرچ ما بته، کرای خانه را بته، یک پیسی گاز دیگه من نمیایم. خودم هم ناجور تکلیف حساب دارم. دکتر ها گفته پاکستان برو، پیسه ندارم پاکستان. خانه ما میتونی. اولادا درس میخونه؟ میکنی ها درس میخونه. کلش مکتب میخونه؟ کلش مکتب یکی نیش نمیره دیگه. خورده سنو؟ کلش میره مکتب میره، مسجد میره، بچه قرآن شریف میخونه، بچه کار کنه. خدا کمکتان کنه. زنده باش. شما برای ما گپ میزنین؟ چقدر وقت میشه اینجا شدین؟ اینجا 5 سال شدیم اینجا. 5 سال؟ شوهرم شهید شده. شوهرت شهید شده؟ چقدر وقت میشه؟ 5 سال. بعد از شهیدی شوهرتان شما آمدین خیر جمع میکنین؟ اولادا چند تاست؟ اولادایم 8 تا. کلانش چند ساله است؟ کلانش 14. 14 ساله؟ خردش چند ساله است؟ خردش 7 ساله میه. کلانش دختر است بچه؟ نه دختر است. دخترکتان 14 ساله است؟ دختر. باز بعد از او کی است؟ بعد از او باز 3 دختر است. دخترکایت باز چند ساله است دیگرایش؟ یکیش 14 ساله، دومش 10 ساله، 9 ساله. سومش 9 ساله. چهارمش؟ چهارمش 9 ساله است. سوم سه خاله دخترک کلان 14 ساله است. مکتب میخونه؟ صنف چند است؟ در مکتب التماس است. صنف چند است؟ صنف 6. دختر 14 ساله اید؟ دختر 14. باز دختر دومت؟ دختر دومم صنف 4 است.
صنف 4 است. سومی؟ سومیش صنف 3 است. چهارمی؟ چهارمیش دیگه بچه است. چند ساله است او؟ مایپ است. چند ساله است؟ بچه خورتره همی اولاد چهارمی بچه است نه؟ چند ساله است؟ 7.5 ساله میه دیگه. 7.5 ساله است. باز پنجمیش چیه؟ خورترکش 8 اولاد داری گفتی؟ الانش 14 ساله است. فلج است. دوای مرگی برش میگیرم و مکتب نمیره. از شبخانه وزیر اکبر خان. شوهرت که فوت کرد باز طفلک آخر به دنیا آمد؟ این خورترکش بود. در پیشم بود در بغلم. خورده چند ساله است؟ خورده من 7 ساله پورا نشده. خب اولاد خردت 7 ساله است، اولاد کلانت هم 14 ساله؟ 8 اولاد داری؟ دو تایش فلج است. یکیش دوای اعصاب برش میگیرم از شبخانه مرگی، یکیش هم پایش. از خویش و قوم کسی کمکت نمیکنه؟ نه نمیکنه خویش قوم. یه تو زیاد کمک کنه، یک سیر واره، یک چیز بیاره، یک بجار داره. اگر کسی شما را کمک کنه ماهانه باز بیرون هم ببری؟ نه چی کنم؟ خانه‌تون کجا است؟ خانه ما کارتنو. خانه‌تون کارتنو است؟ ایوارایت نمیکنه کمک؟ ایوارای معتاد است. معتاد است؟ شوهرتون معتاد است یا فوت کرده؟ نه شهید شده. شهید شد در کجا؟ عسکر بود. عسکر بود؟ در غزنی. بر خانواده‌های نظامی ها کمک میکنن، بر شما کس کمک نکنه؟ نه کارت شهیدی نداره؟ گو برو امر بیار. از ما از غزنی از کجا امر بیارم؟ باز جور شود. خدا کمکت کنه خاله. چی بخوایم این رقم از گشنگی در به در کوچه به کوچه میگشتم. یک مؤمن مسلمان دکاندارا بود، یک روپه دو روپه خیرات میداد، اما خیرات هم سر ما مردم بسته کردن. این مرض خود از جانب خداوند است یا یک ذره به رضای خدا سجده کنه، خدا را یاد کنه، یک غریب، یک بیچاره، یک هردم شهید، یک مظلوم خود در کنار خود بگیرن. یک شراب و یک کباب، یک برادر جان من خرابکاری را در افغانستان نبیارن. آفت از جانب خداوند نازل شد. وقتی که امروز آفت از جانب خداوند نازل شده، ای بایای ما، ای خانای ما، ای سرمایه‌دارای ما، ای صاحب منصبای ما برای از این کوچه‌های ملک و وطن خود اگه یا وطن پرست است ببینن که ما مردم به چه حالات هستیم. یک دکاندار یک روپه دو روپه خیرات میداد که اما ما چاره و گزاری خود میکردیم. چند سال شد کاکا جان که شما بیرون مبر آمدین، امی دکاندارا خیر میداد براتان؟ چند سال آرام بودین امرای از یا؟ کدی همی مسلمان های همی دکاندارا باز بود همیشه ما همی گدایا. چند سال شد مجموعاً؟ ما تقریبا از همی دوران کرزی صاحب که آمده اسکر بودیم، این رقم برادر جامع شلو شد. چند سال شد شما خیر میگیرین و این مردم کمکتان میکرد؟ همی اگه 8-10 سال میشه که ما بچه 18 سال؟ ها 18 سال شما خیر میگرفتین؟ نه یک 8 سال میشه. 8 سال میشه خیر میگیرین؟ از این 8 سال خوب بود امی کار براتان؟ نه از این کار ما بیزار هستیم. در 8 سال وقت شما خیر میگرفتین روزگارتان میچلید؟ ولی از همی دکاندارا خانه‌هایشان آباد میچلید و بیگاه یک تر خشک خود میبردیم. حالی که از باز این رقم دکانا بسته شده، بیادر کسی کوچه به این کوچه میریم کس کمک نمیکنه. میگه دولت ده وکیل کمک کده، پیش وکیلا میریم، وکیلا ده ما بیادر جامعه هیچ کدی ما گپ نمیزنه، ددانی دروازه شان نمیمونن. کمک که گرفتم برای ما واری غریب و بیچاره میتیم گفته باز مردم که رفت بیادر دیگه وکیل صاحبا بیادر جامعه چوبا رو میگیره ما رو میدوانه که برو بیادر جا کس کمک نکرده. اگر دولتی ما مردم است، اگر دولت هم غریب و بیچاره است، خیر هم یا براین ببینن همی کوچه را سعی کنن. حکایت شما از این است که اگر دکاندارا می بود، اگر مردم می بود، بر شما خیرات مردم زیاد میداد. اگر همی دکاندارا می بود همی 1 روپه و 5 روپه 10 روپه خیرات میداد، یک چاره و پردیم و مردم میشد. درباره اولادا بگوین چند نفر هستین در خانواده؟ شکر الحمدلله 7 نفر. 7 نفر، یکی خودتان یکی خانمتان. 5 تا تفلکای ما. 3 تا تفلکایشان چند ساله هستن؟
چند ساله است اولادا میشه بگوین؟ 14 و 15 و 13 و این همه رقم است. خردشون چند ساله است؟ خردش 3 ساله است. 3 ساله است. دیگه این مجبور است. کاکا 8 سال میشه شما خیر جمع میکنین، یعنی فکرتان در جیب مردم است که چی وقت براتون کمک میکنن، نه؟ کمکتان کنه. با 3 سال پیش شما یک طفل به دنیا آوردین، 3 ساله است. فکر نمیکنین که وقت شما خیرم جمع کنین یعنی منتظر از این باشین که کمکتان کنم یا اولاد آوردن ظلم نیست؟ همه اولاد آوردن اگه همه اولادکای ما جوان شده دستی ما را نگیره دیگه این دولت خوی خود نگیرف. نه اما چند اولاد خود داشتین نام خدا نه؟ کال 14 ساله و 15 ساله است. شارالی کار نیست بار نیست از صبح تا بگه میرن بعد جامعه یک پپسی جمع میکنن یک آینی یک چیزی جمع میکنن میرن ما کدیم ما که به این حالات به ما کی کمک چی کمک شویم چی کده میتونیم یک کراچی اولاد آوردین به خاطر از اینکه در آینده دستانه بگیره؟ ها خدا کنه که صالح شوه اولاد مسلم باشه. درس میخونن؟ شکر الحمدلله. صنف چند هستن؟ صنف 9 و 8 و 7 و امیر خم هستن. تشکر از شما. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.